تو حالا شده حس کنی یه آهنربای نامرئی داری که فقط و فقط آدم‌های اشتباه رو جذب میکنه؟ انگار هر چقدر هم که تلاش میکنی و گاردت رو بالا نگه میداری، باز هم تهش به همون بنبست خیانت و سوء استفاده میرسی و از خودت میپرسی آخه چرا من؟ چرا دوباره این اتفاق افتاد؟ اگه این حس رو داری، میخوام بدونی که تنها نیستی و قراره تو این ویدیو بریم سراغ ریشه اصلی این ماجرا. چون جوابی که دنبالش میگردی احتمالاً اونجایی نیست که فکر میکنی. ببین، خیلی از ماها وقتی مدام از آدمهای اطرافمون ضربه میخوریم، اولین سوالی که به ذهنمون میرسه اینه که من چطوری باید آدمهای درست رو پیدا کنم؟ یا چطوری بفهمم کی واقعاً مهربونه و کی داره فیلم بازی میکنه؟ این سوالها خیلی منطقی به نظر میان، اما حقیقت تلخ اینه که اینا سوالهای اشتباهی هستن. سوال اصلی و درست اینه که چه چیزی درون من هست که باعث میشه ناخودآگاه به سمت این آدمهای اشتباه کشیده بشم؟ یا چه سیگنالی دارم میفرستم که این مدل آدمها رو دور خودم جمع میکنم؟ اینجاست که داستان جالب میشه. فرض کن یه نفر توی یه محیطی بزرگ شده که پدر و مادرش یا اطرافیانش یه جورایی خودشیفته بودن. نه اینکه لزوماً آدم‌های بدی باشن، ولی مدلی که یاد گرفتن با دنیا ارتباط برقرار کنن این بوده که همه چیز رو به بیرون از خودشون ربط بدن. حالا این بچه بزرگ میشه و یه الگوی رفتاری رو با خودش حمل میکنه که حتی روحش هم ازش خبر نداره. بذار یه مثال بزنم که قضیه روشن‌تر بشه. فرض کن یه بچه 3 ساله داری که هنوز یاد نگرفته درست دستشویی بره و یهو خرابکاری میکنه. واکنش یه پدر یا مادر معمولی اینه که میگه خب من باید بهش یاد بدم، این وظیفه منه. اما توی یه سیستم تربیتی که مشکل داره، پدر یا مادر ممکنه بگن وای تو روز منو خراب کردی، تو باعث شدی من عصبانی بشم و حالم بد بشه. میبینی چی شد؟ اون آدم بزرگسال مسئولیت احساسات خودش رو انداخت گردن یه بچه 3 ساله. حالا اون بچه چی یاد میگیره؟ یاد میگیره که من مسئول حال و روز بقیه هستم و اگه اتفاقی میفته تقصیر منه یا من باید درستش کنم. این بچه بزرگ میشه و تبدیل میشه به آدمی که دنبال اینه که با پیدا کردن آدم درست حال درونیش رو خوب کنه. یعنی همونطور که یاد گرفته دیگران مسئول حال اونم فکر میکنه اگه یکی دیگه بیاد که خوب باشه دیگه همه چی حله. اما مشکل اینجاست که این طرز تفکر یه تله بزرگه. وقتی تو فکر میکنی کلید خوشبختی و آرامشت دست آدمهای بیرونه، داری قدرت رو از خودت میگیری. مثل اینه که سوار یه ماشینی شدی که فرمونش دست یکی دیگه است و فقط دعا میکنی که اون راننده جای خوبی بره. وقتی هم که میبرت ته دره میگی ای بابا شانس ندارم، بازگیر راننده بد افتادم. ولی نکته اینجاست که تو خودت اون ماشین رو انتخاب کردی و سوارش شدی. خیلی وقتها ما به خاطر کمبودهایی که داریم دلمون لک زده برای اعتماد کردن. انقدر تشنه محبت و مهربونی هستیم که حاضریم چشممون رو روی واقعیت‌ها ببندیم. اینجاست که یه مفهوم عجیب و غریب ولی واقعی وارد بازی میشه که روانشناسا بهش میگن تکرار اجبار. یعنی چی؟ یعنی ما آدم‌ها یه تمایل ناخودآگاه داریم که برگردیم به شرایطی که برامون آشناست، حتی اگه اون شرایط دردناک باشه. شاید عجیب به نظر بیاد، ولی ذهن ما آشنا بودن رو با امن بودن اشتباه میگیره. اگه تو توی محیطی بزرگ شدی که عشق همیشه با یه ذره تحقیر یا نادیده گرفته شدن همراه بوده، وقتی توی بزرگسالی با یکی آشنا میشی که واقعاً و خالصانه بهت احترام میذاره، ممکنه یه حسی بهت بگه این کسل کننده است یا یه جای کار میلنگه. ولی وقتی یکی میاد که یه ذره اون حس ناامنی قدیمی رو بهت میده، ناخودآگاهت میگه آها این همونه، من این بازی رو بلدم. و بوم، دوباره جذب همون آدم اشتباه میشی. حالا بیاین ببینیم این چرخه چطوری کار میکنه و چطور میشه قطعش کرد. وقتی تو خیلی شدید دلت میخواد به یکی اعتماد کنی، وقتی اون نیاز به تکیه کردن تو وجودت فریاد میزنه، دقیقاً همون موقع است که آسیب پذیرترین حالت رو داری.
فرض کن انقدر گرسنه‌ای که هر غذایی جلوت بذارن میخوری. دیگه نگاه نمی‌کنی سالمه یا فاسد. توی روابط هم همینطوره. وقتی انقدر تشنه اعتمادی، هشدارها رو نادیده میگیری. طرف مقابل یه رفتار مشکوک میکنه، ولی تو با خودت میگی نه بابا، منظوری نداشت، شاید من حساسم. چرا؟ چون نمیخوای اون رویای قشنگ اعتماد کردن خراب بشه. و بدتر این که وقتی ضربه میخوری، دفعه بعد تشنه تر میشی. با خودت میگی دفعه قبل که نشد، این دفعه دیگه باید بشه. و این آتش باعث میشه باز هم بی‌دقت تر انتخاب کنی. با خودت میگی دفعه قبل که نشد، این دفعه دیگه باید بشه. و این آتش باعث میشه باز هم بی‌دقت تر انتخاب کنی. پس راه حل چیه؟ راه حل این نیست که یه لیست برداری و بگردی دنبال آدم‌هایی که این ویژگی‌ها رو دارن یا ندارن. راه حل اینه که دوربین رو برگردونی سمت خودت. باید بشی کاراگاه زندگی خودت. دفعه بعد که دیدی داری جذب کسی میشی یا توی یه رابطه احساس کردی همه چی خیلی هیجانی و سریعه، یه لحظه ترمز کن. از خودت بپرس الان چه حسی دارم؟ چی باعث شد به این آدم چراغ سبز نشون بدم؟ خیلی وقتا اون آدمی که داره ازت سوء استفاده میکنه اولش کاری کرده که تو حس کنی خاص‌ترین آدم روی زمینی. اون حس مورد توجه بودن همون گلابیه که گیرت انداخته. شاید چون هیچ وقت اون توجه رو خالصانه نگرفتی، الان معتادش شدی و حاضری بابتش هر بهایی بدی، حتی به قیمت له شدن شخصیتت. اینجاست که باید یه کار سخت ولی حیاتی انجام بدی. پذیرش مسئولیت. نه، منظورم این نیست که خودت رو سرزنش کنی و بگی تقصیر منه که بهم خیانت شد. اصلاً هیچ کس مستحق خیانت نیست. منظورم از مسئولیت عاملیت داشتنه. یعنی قبول کنی که تو هم توی این سناریو نقش داشتی. تو بودی که اجازه دادی اون آدم وارد حریمت بشه. تو بودی که وقتی اولین نشونه بی احترامی رو دیدی سکوت کردی یا توجیهش کردی. وقتی بفهمی که خودت هم توی شکلگیری این وضعیت نقش داشتی، یه اتفاق جادویی میفته. متوجه میشی که پس قدرت تغییرش رو هم داری. اگه فکر کنی فقط یه قربانی هستی که بدشانسی آورده، یعنی هیچ کنترلی روی زندگیت نداری و باید منتظر باشی تا شاید یه روز یه فرشته نجات پیدا بشه. اما وقتی بفهمی انتخاب‌های خودت، حتی انتخاب‌های ناخودآگاهت تو رو به اینجا رسونده، یعنی فرمون دست خودته و میتونی مسیر رو عوض کنی. برای اینکه این زنجیر پاره بشه، باید یاد بگیری به احساساتت با دقت بیشتری نگاه کنی. وقتی یه نفر بهت نزدیک میشه و خیلی سریع بهت محبت میکنه، چیزی که بهش میگن بمباران عشق، به جای اینکه فقط غرق لذت بشی، یه قدم بیا عقب و ببین چه خبره. آیا این آدم واقعاً تو رو میشناسه که انقدر عاشقت شده؟ یا داره یه تصویری رو که دوست داره روی تو پیاده میکنه؟ آدم‌های سالم و روابط سالم معمولاً آروم آروم شکل میگیرن، نه یه شب و طوفانی. اگه کسی باعث میشه احساس کنی روی ابرها هستی، ولی همزمان یه ترس ریز هم توی دلت هست که نکنه همه چی خراب بشه، این یعنی هشدار. در نهایت میخوام بدونی که تغییر دادن این الگو کار یه شب و دو شب نیست. تو سالها، شاید از بچگی، یاد گرفتی که اینطوری به دنیا نگاه کنی. مثل اینه که بخوای با دست چپ نوشتن رو تمرین کنی وقتی تمام عمرت راست دست بودی. سخته ولی شدنیه. هدف این نیست که دیگه به کسی اعتماد نکنی و بدبین بشی. هدف اینه که هوشمندانه اعتماد کنی. وقتی یاد بگیری که سیگنال‌های درونی خودت رو بشناسی و بفهمی چه خلأهایی باعث میشه به سمت آدم‌های اشتباه بری، اون وقت خود به خود آدم‌های دورت هم عوض میشن. دیگه جذب اون آدم‌های سمی نمیشی، چون دیگه اون بازی قدیمی برات جذابیتی نداره. تو لایق روابطی هستی که توش آرامش داشته باشی، نه اینکه مدام نگران باشی کی قراره از پشت خنجر بخوری. پس رفیق، تمرکزت رو از پیدا کردن آدم درست بردار و بذار روی ساختن یه ورژن آگاه تر از خودت.
وقتی خودت تغییر کنی، دنیای اطرافت هم چاره‌ای نداره جز اینکه باهات هماهنگ بشه. یادت هست گفتم ما گاهی وقتا کور میشیم و واقعیت رو نمیبینیم؟ این کوری یه دلیل خیلی عجیب و غریب داره که روانشناسا بهش میگن ناتوانی در ذهن‌خوانی یا همون درک دنیای درون دیگران. بذار سادش کنم. آدم‌هایی که شخصیت‌های خودشیفته دارند یا توی همچین فضایی بزرگ شدن، مغزشون یه جوری سیمکشی شده که نمیتونن درک کنن رفتار دیگران ناشی از احساسات و مشکلات خودشونه. یعنی چی؟ یعنی اگر من امروز باهات سرد برخورد کردم، یا آدم سالم با خودش فکر میکنه شاید امروز روز سختی داشته، شاید خسته است. اما کسی که توی اون فضای سمه بزرگ شده، تنها چیزی که میبینه اینه اون با من سرده چون میخواد منو اذیت کنه، یا داره این کارو میکنه که من احساس بی‌ارزشی کنم. این طرز فکر یه تله خطرناکه. وقتی تو با این ذهنیت بزرگ شدی، یاد نگرفتی که ببینی آدمای دیگه هم ترس‌ها، عقده‌ها و کمبودهای خودشون رو دارن که ربطی به تو نداره. تو فقط یاد گرفتی که همه چیز رو به خودت بگیری و دقیقاً همین جاست که توی روابطت به مشکل میخوری. تو وارد رابطه میشی و چون نمیتونی ببینی که اون آدم مقابل ممکنه خودش 1000 تا گیر و گور روانی داشته باشه، رفتارهای سمیش رو به حساب خودت میذاری و سعی میکنی با خوب بودن و بیشتر سرویس دادن درستش کنی. فکر میکنی اگه من آدم بهتری باشم اونم درست میشه، ولی زهی خیال باطل. تو داری سعی میکنی آتیش رو با بنزین خاموش کنی. اینجاست که میرسیم به یکی از تلخ‌ترین واقعیت‌های ماجرا. تله راضی نگه داشتن دیگران. اگه پدر و مادر جوری باهات رفتار کردن که نیازهای اونا همیشه اولویت بوده و نیازهای تو اصلاً دیده نمی‌شده، تو تبدیل شدی به یه مهر طلب یا همون کسی که میخواد همه رو راضی نگه داره. تو یاد گرفتی که تنها راه دوست داشته شدن اینه که خودت رو فراموش کنی و بنده و نوکر یکی دیگه باشی. حالا فکر کن اون بیرون کی منتظر همچین آدمیه؟ دقیقاً یه آدم سوء استفاده‌گر یا خودشیفته. برای یه آدم سمی پیدا کردن تو مثل پیدا کردن گنج میمونه. اونا دقیقاً دنبال کسی میگردن که مرزهای شخصی نداره، کسی که حاضره برای یه ذره محبت تمام وجودش رو فدا کنه. بذار یه تصویر برات بسازم. تو مثل کسی هستی که یه تابلوی بزرگ روی پیشونیش چسبونده که روش نوشته من حاضرم از خودم بگذرم تا تو حس خوبی داشته باشی. خب معلومه که آدم‌های فرصت طلب دورت جمع میشن. اونا تو رو بو میکشن. وقتی تو انقدر تشنه تاییدی، وقتی یه نفر میاد و ازت تعریف میکنه و میگه وای تو چقدر مهربونی، تو چقدر با بقیه فرق داری، تو اونقدر خوشحال میشی که دیگه نمیبینی داره جیبت رو میزنه یا از عواطفت سوء استفاده میکنه. اون حس مقدس بودن و فداکار بودن مثل یه ماده مخدر عمل میکنه که باعث میشه درد سوء استفاده رو حس نکنی. اما رفیق، داستان به همین جا ختم نمیشه. یه چرخه معیوب وجود داره که اگه حواست نباشه تا ابد توش گیر میکنی. وقتی تو دلت میخواد اعتماد کنی و ذره میخوری، دفعه بعد محتاط‌تر نمیشی. برعکس، دفعه بعد حریص‌تر میشی. چون حالا علاوه بر نیاز قبلی، یه زخم خیانت هم داری که میخوای ترمیمش کنی. پس بیشتر از قبل دنبال عشق میگردی و متاسفانه بیشتر از قبل چشمهات رو روی هشدارها میبندی. تو انقدر دلت میخواد باور کنی که این یکی فرق داره که حتی وقتی طرف رسما داره بهت بی احترامی میکنه، تو با خودت میگی نه منظوری نداشت. و اینطوریه که دوباره و دوباره سر از ناکجا آباد در میاری. پس چاره چیه؟ چطور باید از این باطلاق بیرون اومد؟ کلید ماجرا توی یک کلمه است: آگاهی. باید مثل یه فیلم سینمایی نوار زندگیت رو برگردونی عقب و صحنه به صحنه تحلیلش کنی. نپرس چرا اون با من این کارو کرد. بپرس من چطور اجازه دادم وارد زندگیم بشه. ببین تو اون لحظه های اول چه حسی داشتی؟ چه سیگنالی فرستادی؟ کجاها دلت لرزید ولی عقلت گفت نه،
و تو صدای عقلت رو خفه کردی. برای اینکه کسی بتونه دستت رو بگیره و ببره توی یه رابطه سمی، تو هم باید باهاش قدم برداری. تو هم توی این رقص 2 نفره شریکی. اینو نمیگم که عذاب وجدان بگیری، اصلاً. اینو میگم که قدرتت رو پس بگیری. چون اگه باور داشته باشی که تو هم توی ساختن این شرایط نقش داشتی، یعنی میتونی شرایط آینده رو تغییر بدی. اگه فکر کنی همش تقصیر بدشانسی و آدمهای بد روزگاره، یعنی هیچ کاری. ولی وقتی بفهمی که نیاز من به تایید یا ترس من از تنهایی باعث شد در رو برای آدم اشتباه باز کنم، اون وقت میتونی روی اون نیاز و ترس کار کنی. حرف آخر این که پیدا کردن آدم درست با پیدا کردن خودت شروع میشه. به جای اینکه ذره‌بین بگیری دستت و دنبال آدم سالم بگردی، ذره‌بین رو بگیر روی خودت. ببین چه چیزی درونت هست که آدمهای اشتباه رو جذاب میبینه. ببین کجای وجودت داره فریاد میزنه منو ببین و حاضر بابتش هر باجی بده. وقتی این حفره‌های درونی رو بشناسی و پرشون کنی، دیگه هر کسی نمیتونه با یه آب نبات چوبی گولت بزنه. اون وقته که آدم‌های امن و واقعی سر راهت سبز میشن، چون دیگه تو اون آدم قبلی نیستی که طعمه آسونی باشه. این مسیر سخته، دردناکه، ولی تنها راهیه که تهش به آزادی و آرامش واقعی میرسه. پس همین الان شروع کن، به خودت، به حست و به انتخابات دقیق تر نگاه کن. این بزرگترین لطفیه که میتونی در حق خودت بکنی. خب، حالا میرسیم به یه نکته خیلی ظریف که اگه نگیریش ممکنه دوباره تو همون تله‌های قدیمی بیفتی. ببین، وقتی شروع میکنی به شناختن خودت، یه اتفاق عجیب میفته. متوجه میشی که حس خوب همیشه نشونه رابطه درست نیست. این خیلی گیج کننده است، نه؟ بذار بازش کنم. ممکنه با یکی آشنا بشی که بهت حس فوق‌العاده‌ای میده، انگار روی ابرها راه میری، ولی ته دلت یه چیزی میگه این زیادی خوبه یا یه جای کار میلنگه. از اون طرف ممکنه با یه آدم حسابی و سالم آشنا بشی که چون خودش خیلی با خودش راحت و امنه، تو کنارش احساس معذب بودن یا حتی ناامنی کنی. چرا؟ چون تو به اون مدل سلامت روان عادت نداری. مثل اینه که یه عمر غذای فست فود چرب و چیدی خورده باشی که بهت حال میداده. حالا یه بشقاب غذای سالم جلوت بذارن. ممکنه اولش به نظرت بیمزه یا حتی بدمزه بیاد، ولی اون غذای سالمه که بدنت واقعاً لازمش داره. پس تمرین اصلی اینه: وقتی با آدم‌ها تعامل داری، فقط به اون هیجان اولیه بسنده نکن. ببین کیه که باعث میشه رشد کنی، حتی اگه کنارش بودن یکم برات چالش داشته باشه، و کیه که فقط داره با دوز بالای محبت کاذب گیجت میکنه. برای اینکه بتونی این تشخیص رو بدی، باید یه کار کارآگاهی انجام بدی. اگه دیدی دوباره سر از یه رابطه یا جمع اشتباه در آوردی، نگو ای بابا باز شد. برگرد عقب و نوار رو بازبینی کن. این خیلی مهمه که با کیفیت بالا و جزئیات دقیق به ماجرا نگاه کنی. از خودت بپرس دقیقاً چی شد که من به اینجا رسیدم؟ قدم اول چی بود؟ اون چی گفت؟ من چه حسی پیدا کردم؟ من چه واکنشی نشون دادم؟ چون ببین، برای اینکه یه نفر بتونه تو رو بکشونه توی یه رابطه سمی، تو هم باید باهاش راه بیای. اون سیگنال میده، تو سیگنال رو میگیری و چراغ سبز نشون میدی. میدونم شنیدنش سخته و شاید حس کنی دارم ملامتت میکنم، ولی اصلاً اینطور نیست. هدف اینه که بفهمی تو هم توی این سناریو قدرت داشتی، حتی اگه ازش استفاده نکردی. این بزرگترین راز تغییره. اگه قبول کنی که تو هم توی شکل گیری این وضعیت نقش داشتی، یعنی کلید زندان دست خودته و میتونی در رو باز کنی و بری بیرون. البته اینجا یه استثنای بزرگ داریم و اونم دوران کودکیه. وقتی بچه بودی و آسیب دیدی، واقعاً هیچ کاری از دستت بر نمی اومد. اونجا تو فقط یه قربانی بودی و هیچ کنترلی روی اوضاع نداشتی.
اما مشکل از جایی شروع میشه که اون ذهنیت من که کاری نیستم رو با خودت میاری توی بزرگسالی. اون بچه الان بزرگ شده، فرمان زندگی دستشه، ولی هنوز فکر میکنه مسافره و نشسته صندلی عقب. باید به اون بخش از وجودت یاد بدی که هی، درست قبلا نمیتونستی کاری کنی، ولی الان دیگه داستان فرق داره، الان تو رئیسی. این مرز باریک بین قربانی موندن و قهرمان شدن زندگی خودته. و اما نکته آخر که شاید تلخترین بخش ماجرا باشه. اگه تو یه مهرطلب یا همون راضی نگه دارنده دیگران هستی، باید بدونی که تو دقیقاً همون چیزی هستی که آدم‌های سوء استفاده‌گر دنبالشن. چرا؟ چون تو کسی هستی که میشه راحت بهش خیانت کرد، راحت ازش بهره کشی کرد و تهش همه کاسه کوزه ها رو سرش شکست و اون هنوزم سعی میکنه تو رو راضی نگه داره. پس حواست به این برنامه ریزی ذهنی باشه. مراقب باش که نیازت به تایید و ترست از طرد شدن تو رو تبدیل به یه لقمه چرب و نرم برای آدم‌های اشتباه نکنه. رفیق، دمت گرم که تا این ثانیه پای حرفام نشستی. بذار رو راست باشم، این که تا آخر ویدیو بودی یعنی تو جزو اون دسته آدمایی هستی که واقعاً دنبال تغییرن و این برای من یه دنیا ارزش داره. چون هدف من دقیقاً پیدا کردن آدمایی مثل توه. فقط یه نکته مهم. همونطور که احتمالاً شنیدید، با توجه به شرایط جدیدی که برای یوتیوب فارسی پیش اومده، عملاً سیستم درآمدزایی برای ما قطع یا خیلی محدود شده. برای اینکه چراغ این کانال روشن بمونه و بتونم با کیفیت بالاتر براتون محتوا بسازم، اگر خارج از کشور هستید و این ویدیو براتون مفید بود، میتونید از طریق گزینه سوپر تانکس یا همون قلب پایین ویدیو از کانال حمایت کنید. این حمایت شما سوخت حرکت منه. اگر هم داخل ایرانی و امکانش رو نداری، اصلاً فدای سرت. همین که سابسکرایب کنی و توی کامنت ها برام بنویسی من مسئولیت زندگیم رو میپذیرم، بزرگترین حمایت و به من انرژی میده. دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید.